بخش آوانسا رو ببینیم. عطرتون خیلی خوشبوه. خیلی ممنون. عطرتون خیلی خوشبوه. ممنونم. محبت دارین، لطف دارین. سلام میرسن خدمتتون. خواهش می‌کنم به خانواده سلام برسونین. کسکشه میگه عطرت خوشبوه دیگه. لطفا سلام میرسونن. سلام علیکم، خداحافظ. چیه اسمشو بدونم؟ اسم عطرمو؟ نه اسم خیابونتون رو میخواد بپرسه. کسکش بیاد خواستگارید. خب اسم اون عطر گو داره میپرسه دیگه، همون که گوزیدی توش زدی به گوی خودت، اصلا با هم هماهنگ نیستین. اشکال نداره یه خواهش ازتون کنم؟ جان بخیر. میتونم شما به یه قهوه دعوت کنم؟ قهوه؟ آره. مشکلی نداره. در خدمت. راجع به عطر کم هم صحبت. بله حتما. میتونم یه خواهشی کنم ازتون؟ بله بفرمایید. میتونم برم تو کونتون این عطر رو همیشه حس کنم، این بوی همیشه رو بمونه؟ بزغاله کی کدوم زنی تا حالا بخاطر عطر یه گوزو برداشته دعوتش کرده به قهوه؟ این کچل الان جب میگیره، فردا همه جا میزنه، فکر میکنه این فیلم پرفیومه، میره پوست زنا رو میکنه، عطر درست میکنه.